رمضان نرقى بك رمضان عدت لنا رمضان. 40 حدیث نبوی در فضیلت رمضان. به نام خداوند بخشنده و مهربان. از ابو هریره خداوند از او راضی باد روایت است که پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم فرمودند: اول ماه رمضان رحمت، مابین آن مغفرت و آخر آن آزاد شدن از آتش دوزخ می باشد. از حدیث شریف برمی آید که ماه رمضان از 3 قسمت عبارت است که هر دوره دارای خصوصیت های خاص خود را دارد. خداوند در اول ماه رمضان رحمت و در میان آن مغفرت و در آخر آن آزاد نمودن بنده ها را زیاد می نماید. یکی از سبب های نجات یافتن از آتش دوزخ رمضان است. پس فرصت را غنیمت بداریم و ماه شریف رمضان را با طاعت و عبادت، با نماز شب و طلب مغفرت از پروردگار بگذرانیم. وبصومه نرقى الجنان رمضان أهلا بك رمضان.